درست کنیم. پس بزن که بریم. اول آب جوش. پاستا میره داخله. اینه که خوب بپزه. یا علی. پاستا حاضر. حالا نوبت سسه. اول کره. میره رو حرارت تا ذوب بشه. کره حاضر. حالا آرد. میره رو حرارت تفت بخوره تا خامی آرد بره. حاضر. باید اینجوری بشه. حالا شیر. آروم آروم اضافه میکنیم که آرد کوله نشه. میره رو حرارت آروم آروم همه این شیرا بهش اضافه میشه. سس حاضر. تو این غلظت. نوبت پنیراست. این از گودا، اینم از چدار. مخلوط شه تا آب بشه. حاضر. نمک، فلفل، آبیشم مخلوط میشه. حالا پاستا. خوب مخلوطشون میکنی. صداشو گوش کن. الان مکن چیز شما آماده است. من که اینجوری ولتون نمی‌کنم. میرن داخل تابه. حاضر. نوبت پنیر پیتزاست. حاضر. برن تو فر تا گریلشن. مکن چیز رو اینجوری درست نکنی واقعا زندگی رو باختی.